بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنوندگان گرامی و ارجمند، امام شافعی رحمت الله علیه، یکی از امامان بزرگ، میگوید که هنگامی که پرده روز قیامت از ثواب عملهای بشر برداشته شد، تصور کنید که روز قیامت می بیارند و همون عملهایی که بشر آدمیزاد کرده است، مردم مسلمانو کرده اند، پرده را از بالای همون عملهای، همون ثواب عملها می بردارند. پس امام میگوید که لم یروا ثوابا افضل من ذکر الله تعالی. پس در بین همون ثوابهای عملهای بشر، عملهای مردم مسلمان، نمیبینی بهترین ثواب مگر چی را؟ نمیبینی بهترین ثواب مگر ذکر الله. یعنی در بین همون ثوابها بهترین ثواب چی است؟ ذکر الله است. پس انسان وقتی که همینه که میبیند که چقدر ذکر، چقدر برتری و چقدر ثواب بزرگی دارد، چیکار میکند؟ حسرت میخورد، پشیمانی میخورد. پس بعضی از قوم‌های هستند که در همون وقتی که دیدن که ذکر چقدر ثواب بزرگ داشته است، پشیمان میشوند، لیکن بازگشت دیگر نیست. پشیمان میشوند و میگویند که برای ما از ذکر ما کان الشیء ایسر علینا من الذکر، از ذکر میگه عبادتی سبکتر دیگر نبود. از ذکر عبادتی سبکتر دیگر نبود. عبادتی است که به طهارت احتیاج ندارد، به طهارت هم ذکر میکنی، طهارت کنی خیلی با بهتر است. نه به طرف قبله گشتنت شرط است، نه یگان لباس مخصوص پوشیدنت، نه یگان وقت محدد احتیاج دارد، کدام وقتی میخوای ذکر کنی. و با وجود این الله ذکر نمیکند مگر کمی که الله آنها را توفیق داده است. ما گفته بودیم که چقدر که الله عزوجل میگه و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات اعد الله لهم مغفرة و اجرا عظیما. ذاکرین الله کثیرا، آنهایی که الله ذکر بسیار میکنند، و همچنین مردان مؤمنان و مؤمنایی که الله ذکر میکنند بسیار، و زنهای مؤمن. ذاکرین الله کثیرا و الذاکرات، اون زنهای مؤمن و مردهای مؤمنی که الله بسیار ذکر میکنند، چی دارند؟ برای آنها چی است؟ میگه الله میگه که اعد الله لهم مغفرة و اجرا عظیما. الله عز و جل برای آنها آماده کرده است چی؟ مغفرت، یعنی که گناهاش نمی بخشد. به سبب چی؟ به سبب ذکر. و برای آنها چی آماده کرده است؟ اجری بزرگی، اجری بزرگی. پس بینید که ذکر به یک وقت محدد احتیاج ندارد. در کجایی که باشی ذکر میکنی، در راه رفته ایسا ذکر کن، در ماشین اشتای ذکر کن، کار رفته ایسا ذکر کن. یک وقت از همه سبکترین عبادت است که انسان اینو میکند و بزرگترین اجر است در ثواب در ترازو روز قیامت. برای همین بشتاب ای برادر گرامی و خواهر عزیز به ذکر الله، تسبیح الله، تحمید الله، الحمدلله گفتن، سبحان الله گفتن، الله اکبر گفتن، لا اله الا الله گفتن. همین همش ذکر است.